نام خدا. سلام، به یکی دیگه از برنامه‌های کانال مسلمان تیوی خوش اومدید. حضرت عباس به خاطر فداکاری‌ها، ادب و کرامات بی‌نظیر جایگاه ویژه‌ای نزد شیعیان داره. اما هستن کسایی که مسیحی و پیرو سایر مذاهبن و عشق و علاقه خاصی بهشون دارن که در آینده ویدیوهاشو منتشر میکنن. اما امروز به یکی از کرامات عجیب و حیرت انگیز علمدار کربلا، ابوالفضل العباس میپردازم که مطمئنم حال دل خیلی ها رو خوب میکنه. اگه تو زندگی مشکل داری، گرفتاری داری، فکر میکنی به آخر خط رسیدی، تو بن‌بست گیر کردی و دنبال راه چاره هستی، تا آخر این برنامه همراه من باش و از شنیدن داستان این کرامت لذت ببر. قبل از تماشای برنامه و برای حمایت از ما، این ویدیو رو لایک کنید و کانال مسلمان تیوی رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا به محض انتشار ویدیو جدید یوتیوب شما رو از اون مطلع کنه. و اگه گوشی شما به زبان فارسی هست، روی دکمه مشترک شدن کلیک کنید. عالم ربانی شیخ مرتضای آشتیانی از استاد خودش حاج میرزا حسین خلیلی نقل کرده که ایشون فرمودن شیخ جلیل و رفیق نبیل، یعنی صاحب ذکاوت و باهوشی که با همدیگه تو درس صاحب جواهر حاضر می شدیم، به ما گفت که یکی از تجار که رئیس خانواده آل کبه در زمان خود بود، پسر جوان خوشمنظر و مؤدبی داشت و مادرش علویه محترمی بود که همین یک فرزند رو داشتن. این جوان تو کربلا مریض شد و شاید ناخوشی او حسبه تیفوئید بود که به قدری سخت شد تا به حال مرگ و احتضار افتاد و فوت کرد و چشم و پای او رو بستند. پدرش از خونه بیرون رفت و بر سر و سینه میزد. مادرش هم به حرم مطهر حضرت ابوالفضل مشرف شد و از کلیددار آستانه خواهش کرد که اجازه بده شب رو تا صبح تو حرم بمونه. ابتدا کلیددار قبول نمی کرد، ولی وقتی علوی خودش رو معرفی کرد و گفت پسر من محتضره و چاره جز توسل به حضرت باب الحوائج ندارم، کلیددار قبول کرد و به مستخدمین دستور داد ایشون رو تو حرم راه بدن. شیخ جلیل قصه ما میگه همون شب من به کربلا مشرف شدم و ابدا از جریان حال تاجر آل کبه و بیماری فرزندش اطلاعی نداشتم. تو همون شب خواب دیدم که مشرف به حرم حضرت سید الشهدا شدم، از طرف مرقد حبیب ابن مظاهر وارد شدم. دیدم فضای بالای سر حرم از زمین و آسمون و فضا تماما نورانیه و حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و آقا امیر المؤمنین سلام الله علیه بر تخت نشستن. در همون حین ملکی پیش رفت و عرض کرد السلام علیک یا رسول الله. بعد عرضه کرد حضرت باب الحوائج ابوالفضل العباس عرض کرده یا رسول الله، علویه عیال حاجی آل کبه پسرش مریضه، به من متوسل شده، شما به درگاه الهی دعا کنید که حق تعالی او رو شفا بده. حضرت ختمی مرتبت دست به دعا برداشتن. بعد از لحظه‌ای فرمودن موت این جوان مقدر شده. ملک برگشت. بعد از لحظه‌ای فرشته دیگه اومد و سلام کرد و پیغام رو رسوند. دو مرتبه پیامبر اکرم دست به دعا و رو به درگاه باری تعالی کرد. بعد از لحظه‌ای سر فرود آورد و فرمود مردن این جوان مقدره. فرشته دوباره برگشت. شیخ میگه ناگهان دیدم ملائکه حاضر در حرم یه مرتبه به جنب و جوش در اومدن. ولوله و زلزله‌ای در اونها افتاد. گفتم چه خبر شده؟ چون نگاه کردم دیدم حضرت ابوالفضل خودشون تشریف آوردن با همون حالت وقت شهادت تو کربلا. مؤلف این داستان میگه شاید جهت استراب ملائکه همین بوده که تاب دیدار اون حالت رو نداشتن. حضرت عباس پیش اومد و عرض کرد السلام علیک یا رسول الله، السلام علیک یا خیر المرسلین، علویه فلانه توسل به من کرده و شفای فرزندش رو از من میخواد، شما به درگاه کبریایی عرض کنید که این جوان رو شفا بده.
پیامبر با شنیدن این سخن ناگهان چشم مبارکش پر از اشک شد. روی مبارک رو به حضرت علی سلام الله علیه کرد و فرمود یا علی، تو هم در دعا با من همراهی کن. هر دو بزرگوار رو به آسمون کردن و دست به دعا برداشتن. بعد از لحظه‌ای فرشته‌ای از آسمون نازل شد و به خدمت حضرت رسید. سلام کرد و سلام خدا رو ابلاغ نمود. عرض کرد حق تعالی می‌فرماید لقب باب الحوائج رو از عباس نمی‌گیریم و جوان رو شفا می‌دیم. شیخ راوی که این خواب رو دیده میگه فوراً از خواب بیدار شدم، چون اصلاً خبری از این قضیه نداشتم. بسیار تعجب کردم، گفتم این خواب صدق و صحیحه و در این اسراری هست. بلند شدم دیدم سحره و یه ساعتی به صبح مونده، فصل تابستون بود. روونه شدم به سمت خونه حاجی آل کبه. با این حال که ظاهراً آدرس رو نداشته، اما به راه میفته و بالاخره بعد از پرسجو پیدا میکنه و وارد منزل میشه. در حین ورود پدر اون جوان رو میبینه که داره راه میره بین خونه و بر سر و صورت میزنه، در حالی که جوان رو تو اتاقی تنها گذاشتن، چون مرگش محقق و محسوس بود و چشم و انگشت پای او رو بسته بودن. به حاجی گفتم چی شده؟ گفت دیگه چی میخوایی بشه؟ دستشو گرفتم، گفتم آروم بگیر و بیا همراه من. پسرت کجاست؟ خدا او رو شفا داده و دیگه خوف و خطری بر او نیست. تعجب کرد، به اتاق بیماری که چند لحظه دیگه زنده نخواهد بود و یا اینکه چند دقیقه قبل از دنیا رفته وارد شدیم. دیدم به قدرت کامله الهیه جوون نشسته و مشغول باز کردن صورت خودشه. پدرش که این حالت رو دید دوید و او رو در بغل گرفت. جوون صدا زد که گرسنه‌ام، غذا بیارید. چنان مزاجش رو به بهبودی بود که گویا ابداً مرض و المی او رو عارض نشده بود. خوشم که جوهر عشق تو در سرشت من است، محبت تو همان خط سرنوشت من است. گناهکارم و از آستان قدس حسین کجا روم به خدا، کربلا بهشت من است. اونایی که کربلا رفتن میدونن چی میگم، اما دعا کنید اونایی که نرفتن روزیشون بشه. واقعا کربلا یه چیز دیگه است. امیدوارم از شنیدن این داستان روحیه توسل شما دوچندان شده باشه و بدونید ما صاحب داریم. درست دنیا دنیای مادیاته، اما کاری که معنویات میکنه هیچ چیزی در این عالم نمیکنه. اگه گره تو زندگیت داری، مشکلی داری و فکر میکنی که با دو تا چارتای تو جور در نمیاد و اون کار ممکنه اصلا انجام نشه، کافیه دو رکعت نماز بخونی و هدیه کنی به حضرت عباس، توسل کنی به ایشون و از ایشون بخوای که به خاطر آبرویی که در درگاه خدا داره واسطه بین تو و خدا بشه. ممنونم که تا انتهای این برنامه همراه من بودید. دوست داشتین ویدیو رو لایک کنین تا یوتیوب اون رو به افراد بیشتری به نمایش بگذاره و شما در ثواب نشر و ترویج معارف و مفاهیم اسلامی سهیم و شریک باشید. تا ویدیو بعد و برنامه بعد شما رو به خدای بزرگ و مهربون میسپارم. خدا نگهدارتون.